رسم رو کنعان دزدید. بعد کسی آمده از کنعان رسم رو دزدید. بعد از نام من به آقای اکرم روان کرد که این کار رو کرده است. بعد کسی از او دزدید. باز کسی از کسی دزدیده رسم را از من روان کرد. این چی است؟ از این فکر را اکرم را گم میکنم. اوف اونم حتی کم کن. ممکنم تو شکر این خوب کشی نشد، این بلا شد یا توبه. ای شوکت این چه خیلی خوب رستنی است، مثل گسله خواب میکشیم. در این خونه که در بیرون خواب میروی دیوانه شدی و درون درو. لعنت به کسی که تو رو به اینجا آورد شوکت. امر خدا و سنت رسول گرامی قدرمان جوان حاضر در شاهدی این دو مسلمان تو بنت سلمت زهرای عزیز زیا ابن حسن را به شوهر قبول داری؟ بله قبول کردم. زیا ابن حسن تو جواب ده، زهرا را به همسری قبول کردی؟ بله. شما هم دیگر رو نمیگیره؟ چی گپ کداش؟ چرا نمیگرفتم یزنه؟ این یک مکاری بیشرف است. نام این آدم کارتکیل است. کارتکیل است گفته؟ نه زهرا، او میخواد ما را جدا کند، باور نکن. مراره دورا سردارم ایستی اینجا نو نکاح کردن، بگذار کار و باراشون رو حل کنند، بس هر میبره. ابله خاموش است، به این کار دخالت نکن. مراره دورا مرا انتظار شد زهرا، میوایم برگشته میوایم البته. آدم رو با کجا میبره؟ دمت را گیر او حتما میوید. میگویند که زهرا با دامولازیا نیکوی دینی کردن، نیکوی رسمی نکردن، درسته؟ چه میکنن؟ توی آنها اینقدر وقتها پخته بوده. چی؟ زهرا تو با من چیکار کردی دخترم؟ بابا جان من از کجا میدونم که دامولازیا مولای ساخته؟ ما رو فریب کرد، من بیگناهم. من به حیثیت تو بازی نکردم زهرا، من تو رو دوست داشتم. من تو رو دوست داشتم.
این دفعه خلاص نمیشوی کلتکی. جایت پشت پنجره است. تو دامولای ساخته ای، همه چیزت ساخته. ای نمیک از خدا بترس. بر درخت تهمت کردن کسی گناهی عظیم است. بترس از خدا. این یک دامولای گناهکار 80 سال سودش کنه. ساخته کار. چون اون جزا میگیرد کی؟ پروا نکنه دوستو. پیش خدا راست باشه چی؟ قرار. از تو خلاص شدم. خلاص شدم. اصلا یه گناه ندارد، اصلا یه گناه هست. خواهرم اکرم نبرید، برو بیستن نمیتوانید. اکرم اینو دمون سر شما رو تهمت میکنم. اوکی شما کنتوان نمیتونید. اکرم من هستید. اکرم قهرمان هم هستید. نمیتونید. خواهرم اینو دمون سر رو بس مسئولی دفعه میگویم. خواهرم اکرم چرا اینقدر تو و من رو دوست دارم؟ خواهرکم من تو رو اصلا تنها نگذاشتم. دیگر من رو تنها نگذاره. تو را هیچگاه تنها نمیگذارم خواهرم. برادر؟ خواهرم من تو را هرگز فراموش نکردم. برادر فراموش نکرده ای. شد تمام آرام شد. چینگیز زاغ سیاهش کی است؟ به نبیره اکرم به زهرا چی علاقه داشته باشد؟ شاید اکرم برای دزدیدن رسم به زاغ سیاه پول داده باشد. رسم را از من دزدیده مرا فریب کردنی است. اکا این رسم کلینش بوده است. پس خاطرات عائلویش بوده است. اینم خمیخه. از این پس رسم برایم وجود ندارد چینگیز. من بعد همه کارم برای زاغ سیاه است. از خانه کنان رسم دزدیدن را با او نشان میدیم. همه اتان رفته زاغ سیاه را تمام اکا. تمام اکا میشود اکا. تو چه خیلی او را میابی ها؟ گویا چه خیلی یافتنی او را میدانی ها؟ گو زهرا را تعقیب کنید. شاید آن دختر برای زاغ سیاه مهم است یا اینکه دوست داشته است. دختر را تعقیب کنید. اگر شاید زاغ سیاه را یا به چینگیز. مرا فهمیدی؟ فهمیدم اکا. رفته در سرش خلطه کشیده بیارید. اطاعت اکا. چیکار میکنی؟ با خدا من آنقدر امید هم ندارم که خواهرم با پلیس رفته درباره من با اویله هم از پلیس چیزی پرسیده باشه. سلام علیکم. ای برادر شاید تو رو نمیشناسد. از کجا میشناختن شوکت؟ من 20 سال شد که از آنجا گریختم. بله درست میگویی. تو شناسامت رو عوض کردنی بودی تا حال عوض کردن نتوانستی. نه نتوانستم لیکن امید دارم به نزدیکی میشود. نصیب باشد برادر. اینقدر آدمی بدبختی هستی برادر. جایی که حجت‌های خواهرت گذاشتگی بودند آنجا سوخته خاکستر شده است. این چی تقدیر است؟ چیکار کنم شوکت؟ اگر من بخت می‌داشتم همراه تو میگشتم. خواهرم در خواب مرا جیغ میزند شوکت. سالها شد که او را ندیدم، اما ناامید نشده باری هم از گفتگوی خواهرم دست نکشیدم. خیر میابی برادرم انشاءالله. خواهرت را میابی انشاءالله شوکت. خیر تا دیدم. بله برادر برم رو میخوام.
مادر جان خدایا دستتان درد رو نبینم. امشب آقای اکرم اکای اونال و دامولو زیا را دعوت کرده است. هم برگردانیدن رسم را جشن میگیرد و هم هر دو داماد را به یکدیگر شناس میکند. مادر جان اگر مویهایم رو همین طور بگذارم به من نزدیک باشد یا اینکه نه؟ ای جانم این هم سوال شد خیلی که خواهی. یعنی اگر همین طور کنم بهتر میشده باشد. یاسمن تو برای کی خود را اینقدر زیبا میکنی؟ ای مادر جان این را بین، یا اینکه تو برای پسری خلیل خود را زیبا کرده ایستاده ای. ای مادر جان همین سخنهایتان رو یک طرف بذاره؟ راست میگویم، بله راست میگویم. من تو را برای یک عمر خدمتگار بودن نزاییدم. روز تو هم لباس عروسی میپوشی، روز میشود که ناله خوردنی نمیابی و یک بار در خنوکی دیرت بیلرزی، آنگاه به قدر گفته های مادرت میرسی. این قدر گویی کردید مادر جان؟ ماندم این دفعیتون رو؟ یاسمن این چی است؟ هیچ چیز نیست مادر جان. بیده ببینم. برای زاد رو دیدگونم توفه گرفتم برای ریکورد خیلی. تو خواهری کی رو دزدیده ایستاده ای؟ اکا این کارو نکنید، نکشید عزیزی مرا. دمت رو گیر، تو گپ نزن. اکاییست دستت رو آوده نکن. اگر او را فرانی من دیگر برای هیچ کس خانه دار نمیشوم. دمت رو گیر گفتم. اکا ما خانه دار شدید، نکاح دینی کردید. چی؟ نکاح دینی کردید؟ بله اکا ما خانه دار شدیم. خواهر از زن حلالی من شد. من یکو گناه نکردم اکا. کی شما را نکاح دینی کرد؟ دامولا کرد اکا. کدام دامولا؟ تیز گوی تو هر دویتان را به اون دنیا روان نکنم. اکا ببین من گفتم که ما را حاضر نکاح نکنید. اول ما رفتن نکاح رسمی کنیم، بعد پیش شما آمدن نکاح دینی کنیم. اما ما را مجبوری نکاح کرد. من گناه ندارم اکا، او ما را مجبور نکاح. رمزی تو چه میگویی؟ مجبوری شما را نکاح کرد؟ او چه خیلی دامولا است؟ آن دامولا در کجا سود گوی؟ چی گپ است؟ ایسا خواهرم را تو مجبوری نکاح کردی؟ یا خدای چی خیلی نکاح برادر، سلاحت را گیر. مرتضا ایستا شاید این دیگر دامولا باشد. یک بس کن همین دامولا است. رمزی گفت که ما را مجبور نکاح کرد. ای رمزی تا از اول با من معقول نشده پسر شیطان. ای برادر از دامولازیا از پشت آن رسم خیلی وقت شد که عذرخواهی نکردیم. چنگیز زودتر ماشین را ران. اکا تو گناه نداری، در اصل گناهگار دامولا است. و یاد تو زاغی به شرف را آورد. گناهگار دامولا است. همیشه نه اکا؟ ای نمیک سالها گذشت تو عقل یاد نگرفتی، برعکس عقلی نبوده را گم کردی. این دامولازیا نیست ها؟ چه کار میکنید؟ ها؟ چه کار میکنید؟ چه کار میکنی؟ شما چیکل بسری دامولا صدا میبردارید به ایمانهای احمق؟ این آدم خواهر مرا مجبورا نکاح کرده. جوابش را میدهد. ای چنگیز بسیار آخی پدر را دیده بودم، اما مثل اینش را که برای نکاح کردن آدم دیندار به سرش سلاح کشد یکم بار دیده ایستادم. والله گم شود، مثل انسان نکاحی حلال کردن. دم شود. دامولا با دل نگیرید برای آن حادثه گذشته.
مرا ببخشید که از شما عذرخواهی نکردم. با خدا هیچ گپ نداره جناب کنعان. آن حادثه را من فراموش کردم. ببینید پرابلم بالای پرابلم است. خیر، بیاید شما را برده رسانیم. با کجا می‌برید؟ تشکر. منم خیلی یک راه گشته آرام شوم گفتم. داملا، اگر اینها باز آمده شما را تهدید کنند با من گویید و آنگاه دیگر مشکلی نمی‌شود. استغفرالله آقای کنعان، کم نباشید. تشکر. دستتان را ببوسم. استغفرالله. داملا، خدا نگهبان. خدا نگهدار. اوه خدایا، کنعان دیوانه حق است. بعضا کمکش میرسه. اوه گلسون، ایستا خودت را نپردو. با خدا نیفتم و با پایان نپردویم. این کار را نکن. ایستا خواهر، این کار را نکن. خودت را نپردو. یا خدایا. خواهرک خوشرویم، تو در اونجا چیکار میکنی؟ من دیگر چاره‌ای ندارم آخی. دیگر زندگی کردن نمیخواهم. ببین آرام باش، این کار را نکن. ای واه داملا، چیکار کنیم؟ او چی شده باشد؟ او را به مرد نمیخواستگیش به شوهر ببینیم. همه خیلی میگوید. خود یکان کار کنی خودت را نپردویم. تمام بد کنیم. ببین آرام شو، این کار را نکن. فهمیدی؟ دیگر چاره ندارم داملا. من خودم را نکشم. هیچ خیلی گپ نیست. ببین من با اکات صحبت نکنم. داملا این بی‌فایده است. او هیچ چیز را نمیفهمد. ای خواهر، ایستا خودت را نکن که خودکشی حرام است. دوزخ میروی. ایستا گلشون نکش خدا را. ایستا این کار را نکن. خواهرم ببین کاری خطا میکنی. با پایان فرا گناه نگیر. دیگر چاره ندارم داملا. ببین ایستا من به پیشت میایم. تمام. خودت را نپرتو. ایستا همونجا. گلشون نکن این کار را. ایستا خودت را نپردو. ایستا من با بالا میبرایم. ایست. همه گروه ها با دقت باشید. در محله چیفتفا یک دختر خودکشی دارد. کسی که در نزدیکی آن محله است به آنجا روید. تمام. سردارم، ما بسیار نزدیکیم. جواب دهم. میدونم به همه کار همراه نشو. فهمیده شد مرکز. من کمیسر کردم اونال به جای حادثه روان هستیم. دولا شاید. با تو نشان میدیم. گلشون قربانت شوم با پایان فرا. عذری زیاد داملا. دیگر چاره ندارم. برای من دعا کنید. نه این دختر خودش را میپرده. خدایا چرا من به نگاه آنها شاهد شدم؟ نمیدونم برای چی شدی عجب. گلسوم ایستو عزیزم. خودت رو نپردو. من به تو چی کار میکنم؟ داملا التماس یکم کار کنه. من چی کار کنم؟ چیزی که میتوانم کردم. گلشون اونجا ایست. من پیشت به بالا میبرایم. ایستا دخترم خودت رو نپردو. خودکشی گناه است. ولی همه کسی خاموش پراکنده شد پلیس بیاید. به خطری رو کشه. مردم رو دور کنه. زود باشه. زود. یک طرف ایسته. خدایا این دختر رو نجات ده. چیکار کنیم؟ حرکت نشوه. کمیسر تنجیه خوب هستی؟ سلامتی خوب است؟ خوبم. تو اینجا چی کار میکنی؟ ای خدایا این قدر آدم جمع شده هیچ گپ نیست و من اومدم گپ میزنی. ادعا شب او را گرفته بر از اینجا. فاصله بر. دختر خودت رو به دست گیر.
چهارچشمه به آنجا برآمده میتوانی؟ سردارم برآمدن میبرم اما از آنجا مرا کی میسرارد؟ اما جا ایستای نفرم. بیا پریکل نکرد. دختر ایست خطا نفر تا که خدا حیث میشه. ایست گروه یار رسان نرسی. مرد باشی خطا پرتو؟ نه پرتو این پیش سیاه میکنم. نکن آخیر. دخترم کورت رو نپرتو. ایستا میگویم ایستا. ایستا. سردارم بخدا خطا بپرتویا. یک گپ نزن خاموشی. سمیسر یک طرف ایست که در بلد نغلطه. این دمت رو که ایلینسا این طرف تو حق نداری خطمه این خیلی گپ زنی. خاموش. هم تا بگی؟ بیا سر ویرون نکنی. نفر با خودت رو نفر با خدایا مرا ببخش. دخترم چرا بیهوش شدی؟ اکنون من با تو چیکار نکرده باشم؟ خدا را شکر که اون دخترم با وسیله این نفر نشد. خدا که نگاه کی بود؟ سردارم برک میشه خدا این طرف نیارم. آفرین برادر آفرین. احسن با خدا یوگان کنی و شرن یوگان کنی من ای. این آدم کجا گم شد؟ الو دختر در پس بینا بیهوش خوابیده است. الو تو کسی برادر؟ زاغ سیاه زاغ سیاه؟ زاغ سیاهش کرد؟ کی باشد؟ همه خیلی فرومد به شرف در روی زمین همه تیت پیچید روده همه خیلی دود چنگ شد. اگر همون دختر میغلطید این همه خیلی میشود. شوق‌آور. شوق‌آور؟ همه خدرک؟ آخر چیزی رو که به چشمانم ندیده باشم چگونه باید باور کنم؟ من فکر کردم تو حالی مرا بوسه. برادر تو عالم عجایبو تا ندیدیده؟ دیدم شوکت دیدم. دیدی؟ پس چرا من تو رو در اونجا ندیدم؟ من اینقدر خوب شدم همه محله گپی تو رو میگوید. گفته های محله رو برادر یک طرف گذار مرا گوش کن. من به دو چشم حادثه رو هم از برس هم از پایان هم از پرش دیدم. بس شین دامولا چای بیارم؟ والله که خوب میشود. در چشمکات مرمد یک ملاشنی کافی بیار. حاضر. بسیار جای خوب یافته. هیچگاه از اینجا نرو. دهانت رو پوش. بخدا میرم میبینیم دهانم باز میشه و چیکار کنم؟ تو بودی ها؟ همه چیز رو تو در حال میفهمی. البته که میفهمم. چخیل فهمیدی؟ از نقاب رویت هنگامی پیش پیتک رفتنم آن نقاب رو پوشیده بودی که البته میشناسم زاغ سیاه. دمت رو گیر دیوانه حاضر همه میشنود. استاد؟ یا خدایا توبه هجری از پسم آیسته آمده. استاد گفته کدام روز مرا تلخ کف میکنی. استاد نقاب کشیدن جایزه است. انا بر تو بسیار سوالی خوب. من هم انتظارم در محله هم همین گپ است. هجری ببین بسیارم اگر برای یک کار خیر باشد خوب است اما اگر برای ضرر آدمان باشد هیچ جایی بودنش جای ندارد. ببین میگویند که دشمن دانا به از دوست نادان راست است. به خدا نگهدار. نقاب را برای نیکی کردن پوشیدن جایز است. استاد خدا از شما راضی باشد. شب خوش به شما هم. من که خیر. هجری خدا راضی باشد. تسبیح 152 نداره؟ نفهمیدم. چی جای نفهمی دارد؟
150 دانگیش باشد لیکن دانه هایش خورد باشد. همه خیلش میگویند که داره. یگون تسبیح زیبایی که دانه هایش 150 تا باشد. گوش کن، تسبیح فقط دو نمود می شود، یا 33 دانه یا اینکه 99 دانه. همین زیبا است. بله زیباست، این خیلی زیباست، ولی من دانه هایش رو بسیارتر میخوام. نمی شود، در دست دادن نمی زیبد. ما برای دامولای مسجد خریدنیم تا که در دستش زیباتا باشد. برای دامولای مسجد همین تسبیح موافق است. 150 یا 200 دانگه باشد. نرخش مهم نیست. به سر ویران نکن، چونین تسبیح نیست. ای تمام فهمیدم، چرا دود میزنید؟ تسبیح فروشی گنده بوده است. زورو جان میگویند که تسبیح گردانی آدم رو آرام میکند. تسبیح گردان نیست جانم، تسبیح فروش است. شدین؟ خیلی خیلی باشد 99 دانگه شدید میشود، اما در هر یک دانه تسبیح زیاد نویسید میشود. نمیشود؟ پس این طور باشه شما ننویسید، در یک پاکت مثل توفه بگیرید بسنده است. تمام. مالش موی سفید خیره بود است، خیره حوبه بسیار قهرش کسی. وای داد، گردن بندم نیست، همه جو رو کفتن نیفتن. چی دازده ایستادی؟ گم شد به ما چی؟ کافته یاب ما محافظ توییم. شهناز در وقتی تازه کردن یگون گردن بند نیفته. نه خانم تولین، اگر خواهید در حال کفت و کوب کردن یابم میل است. حتما اون گردن بند با من بسیار ارزش دارد. تماما غم نخورید، اون رو حتما پیدا میکنم. انشالله نیابید، اگر نیابید دیوانه میشود. بسیار گردن بندی قیمت بها بود، قیمت بها بود است. یاسومان این را از کجا یافتی؟ خانم تولین توفه کرد. یاسومان این بسیار قیمت بها است. چرا توفه کرد؟ خانم تولین از اینها بسیار دارد. اینش را از تحت دل به من توفه کرد. از اون میپرسم که چرا توفه میکنید؟ من شبهه دارم، و اون قدر زنی خوب نیست کو. این گپ رو یک طرف گذار. میخواهم که تو این گردنبند رو به گردنم آویزی، یعنی گویا تو به من خریده ای. یاسومان من این خیلی چیز رو گرفته نمیتوانم. حضرت نکن، چند بار دیگر تو رو زاره کنم. گویا تو به من توفه کرده ای. زود باش، لطفا بسیار عاشقانه نشود. مایلش زودتر. مایلش میبندم. مویهایت رو جمع کن. خیلی زیبی. بسیار زیبی. بسیار زیبا شدی. سرودی نوتکرار، نوای شیرین، احساسی بلند. این همه در کلیپی سمیر. یعنی تو رسم را ندوزیده ای؟ نه کمیسر من ندوزیدم. پس رسم را کی دوزیده است؟ وای زوغسیو زوغسیوش کی است؟ نمیدونم، من گفت که من سیاه هستم. زوغسیو گفت. چی خیلی بود از زوغسیو؟ بله همین طوری که گفتم، قدش مثل خانه 2 متر بود و در رویش نخوب کشیده بود، همین خیل بود یعنی. بعد ناگهان گم شد. این پسر گروه از سردارم، این دیوانه بوده است. نمیدونم اجینه را دیده است. باید تو دعا خونی. دعا خوندم. یگون دوز شناس 2 متر قد دارد؟ نه، از همه آنها دیده قد من بلند است. اینها چه خیلی دوزن سردارم؟ میگویم که نگویم، لیکن میگویم در سر من فقط یک قسطاب میخورد، اون هم کلت کلاس. خوبش نمیگوتی چارچشمه. نگو. در اصل مودرش هم گفتنی بودم به خدا. مرد رحمتی ماشاءالله بسیار آدمی بزرگ رحمت شد. شعری نر بود. خاموش دمت را گیر. من نه او را فراموش میکنم، تو باز به یادم میاری. او مرده رفت، لیکن دلم میگوید که او حالا زنده است. اما بسیار بیزی بود سردارم. جنازه‌اش رفتم با او دیدن نمیشد. علمم کرد
بسیار عزیزون. ها در جنازه‌اش من هم بودم. این بچه‌مو گورکان خودت نبودی؟ در اون طرفی تو بود تو نبودی ها؟ بس کنید. اون آدم باز چی گفت؟ وای زهرا گفت. زهرا گفت؟ بله. زهرا گفت. به خدا زهرا گفت. الو زهرا جانم تو زاغ سیاه گفتنی آدم را میشناسی؟ زاغ سیاه؟ نه یکم بار میشنوم یزنه. نمیشناسی یعنی؟ نه یزنه چرا پرسیده ایستاده یا که برات یکو علاقه داره؟ نه جانم هیچ چیز نیست همه خیلی یک پرسیدم تمام جانم. چی بگوید؟ با تو چی؟ او را گرفته برید روید هر دوتون روید شما را نبینم من رو تنها بذارید. زاغ سیاه کی باشد؟ تو کی هستی؟ خدایا توبه. مادامی که ما زاغ سیاه را نمیابیم پس خدا شاید چینگیز میدانی که انتظاری را دوست نمیدارم. زهرا گفتنی دختر را یافته نزد من بیارید. مادامی زاغی سیاه زهرا گفته است چقدر این زهرا با او عزیز است خواهیم فهمید. چیز داده ای زود برو. بچهش سردار رفتیم بچه ها. یاسومن حالا ایستا و تو نشان میدهم. بچه ها خوب هسته؟ رحمت پدر ما خوبه. خیلی شما اما که خیلی خوب هسته؟ خوبم یاسومن دخترم در صورت چخیر؟ خوب تشکری زیاد. یاسومن رفتیم دخترم رفتیم. مادر چیکار میکنید؟ یاسومن گفتن چی شد خانم نشیده؟ بچه ها اینجا صحبت داشتن؟ آقای خلیل به فکرم با فرزندتان صحبت میکردید بسیار خوب میشد. از دخترم دوستتر رسید. مادر راه کرد میرویم یاسومن. چنچه آقوست؟ نفهمیدم. آکا تموم گیرید این گل رو داره. ادعا شوی باز آدمای محله ما نبیند آبرویمون ریزد. این خیلی میشود آکا. این گل ها رو باید شما به دستتون گیرید. ببین پسرم دل ینگه سوالت رو میابم. این یگانه راه است. حالا میبینی که ینگه سوالت دیوانه من میشود. البته آکا. این داملای ساختکار باز در همونجا هستن. سرده باز قهر ینگه رو میوری عاشقانه رفتار کن. رفتیم اکا عاقبتش به خیر بشه. میرد هیچ کس من رو ندید؟ نه اکا کی میبینم؟ این فرصت شما دستگو چه؟ زیبا اکا بسیار زیبا. مرکولش میشود؟ بله. نمیک تو اینجا چی میکوبی؟ دل و جانم تو هستی. همینجا شنی کمزور گفتی اکا. تشکر برادر رحمت. دو رو سرده کرده از اینجا روی خوب میشود. برایت گل قیمت گرفتم. من از تو گل نمیخواهم نمیک. کی میدوند که باز از کجا این گل رو دزدیده آورده ای به من؟ در حقیقت این رو خریدم. نمیک اگر خوشبختی مرا خواهی نیم پایت رو به اینجا نگذار. لطفا این رو به خاطرت گیر مایل است. ها؟ اقدی پس تدمورم گیر بوی کش. چی بر؟
از گلها الرژی دارد. من این رو نمیدونستم. البته نمیدونی. از روزی تویتان باری با گل نگیرید. بیا سر گرگ نکه. آب بیار زودتر آب بیار. برادر از گل الرژی داشته. حاضر پاک میکنم. برادر او رو برداشت بجنبانم به خود میبه. سفسطه رو بس کن شوکت برداشته جنبوندنش باز چی هست؟ یک با بیمارخانه بردن نشان دهیم. خیلی بیمارخانه. تو خودت با بیمارخانه نیاز داری. بس او نکن الرژی دارد. مگر همین رو نمیفهمی. تو مرا از زن افضا کردنی ها؟ نانیک چه؟ یا خدا. نانیک از اینجا گم شو. لبه چینگیز. مایلش حاضر می آیم. که اون زخیفتی آمدن نانیک رو از اینجا دور کند. مایلش سیوا جان خودت را احتیاط کن من می آیم حاضر. کسی که شما رو نجات داد او رو دیدید؟ نه کمیسر من بیهوش بودم اما وقتی من رو به زمین گذاشت یک چیز رو دیدم در کتفش یک رسمی بود. رسمی چی بود؟ خاموش. رسمی کشیدگی بود. در کتفش رسمی کلتکیلس رو دیدم. کلتکیلس میگویی؟ این دختر همه خیلی ساده میتوبه بود یکی بسیار شور هست. دوملو از شما عذری زیاد میخوام. هر وقتی که نمیک به اینجا اوید یکم بلا رو میگه. با خدا برای من یکم مشکلی نداره خانم سیوال. با شما چیزی نشود گفتن نترسم. دوملو یک چای بیارم. اگر زحمت نشود. نمیشود. یک لحظه برادر من بینم در چویم بر زحمت هم بزن. میشه دیگه. ای زهرو از اون پس و پس به دوملو نگرفتیم. میدونی چه خیلی بمزه تیار میکنن دوملو رو. بسیار بلازد میپزد لیکن اگر عادت کنی دیگر خودت رو داشته نمیتوانی. دوملوزی رو با سیبل ببین. سیبلش کی؟ آن روز به تو گفته بودم که با دوملوزی یک دختر عاشق شده است. با یادم آمد. خودش رو شیرین کرده ایستاده. هیچ شرم نمی کند که دوملو آدمی در نیکو بوده است. حاضر من به این دختر نشان میدهم. به او امکانیت نمیدهم. او رو ببین چقدر خوشبخت می نماید. برم. خانم سیوال این گلها در اینجا مانده. آنها را پرتایم. دیگه دوملو من میپرتایم. خیل تکرارا الرژی نشود. با اینو کشیده میپرتایم دوملو. با او باز دست گل میدهد. وای دوملو زیاروبی به چی کارها مشغول بوده است. رفتیم سیم. من این رو رفته پرتایم دوملو. زهرا صحبتی عاشقانه‌تان رو بیرون کردن نمیخواهم اما برایتان یک تحفه گرفتم آن را دادن میخواهم. گیر جانم. یا خدای این برای من سورپریزی کلان شما هم برای ما سورپریزی کلان کردید. من این سورپریز رو بشویم. شما شینه چرا ایستاده اید؟ نمیشینم. باز شما را ناراحت نکنم. روز بخیر. 20 شیرینی خواستم اون رو میخریم. شیرینیشان از خودش حاصله. رفتیم. خانم زورا قصدش دوملو؟ با فکرم توفه رو کمی با غضب به تو هدیه کرد برادر. همشه نه؟ عجب تحفه تسبیح. با اجازت شما خانم سیوال روزهای خوب. خیر شوکت تا بازدید. روز بخیر.
ما همراه سیوال جان شاید را می نوشیم. میشه اصلا؟ بچه ها اکای کنون اون رسم را فراموش کرد. میدونم. اگر این کار رو حل نکنیم حیاتمون برباد می رود. خواطر نباش، اون نقشه را کشیده. آن دروازه هست کو در 45 ثانیه کشوده می شود. تا آن وقت دختر را دستگیر میکنیم. آکا بین زهرو می اوید، لیکن همراهش کسی هست. کسی باشد تو زهرا را نگیریم از اینجا نمی رویم. این طرف باشد زود رو دستگیر بکنیم. یک دقیقه وای دومولو زیون نیست؟ اینجا چی کار داشته باشد؟ ای لعنتی در همه اینجا از پیشم میبرایی. خودتون رو با دست گیرید اکا. ای بیا این کتوبت را پرانده دختر را گرفته میرویم. چیش داده؟ دومولو زیو آدمی محترم است. محترم؟ آدمی محترم. اکای کنون با او بسیار احترام دارد. بعد آرام شو. تو خودت نگفتم دیگه زهرا رو دستگیر نکنیم حالمون بد میشود ها؟ تو دومولو زیو نرود به زهرا دست نمیرسونه. اگر از این کار کانون با خبر شود ما را زنده نمیموند. ای بیا مونه ببین کانون دومولو زیو را بسیار خدمت میکند. بعد اینجا میشینه زهرا رو بعد دستگیر میکنه. خیر اون سیوال دامولوزیو رو از تو میگیرد. حالا میبینی این طور باشد توی ساخته رو به انجام میرسونم. اوف لیکن با بابایم چی میگویم سیلین ها؟ این دختر از کجا پیدا شد؟ کاش که خوش رو باشد. او رشک میکنی؟ چی خیلی رشک سیلین سفت نگوی این چی علاقه دارد؟ یا خدایا درد من تنها توی دادن این توی ساخته است. به یاد داری هفته گذشته رو بابایم جدا شدن ما رو دیده چه خیلی غمگین شده بود. خربیدی کو چه خیلی به او گول میدود. بله همه میدونم که شما با دامولو فوتیه کرده ای. بد زد این به دامولو نمیزیبد. چی تو برای مسخره هستی؟ همین رو گوی احمق. زهرا یا خدایا نمیشنود یا اینکه شنید و جواب دادن نمیخواهد. دختر رو از مام تو نجات دادی، رسم رو هم از کنعان دیوانه تو دزدیده و به خانه آقای اکرم از مامی من فرستاده. چرا؟ زاغیسیا تو کی هستی آدم؟ سردارم از فکرم معلوم است. چی معلوم است؟ کی بودن زاغیسیا؟ کی بوده است؟ کلتکل است. اتاق شب مرد. سردارم بیانتی داده دختر رو فکر کنید. گفت که در کتفش رسمی کلتکلاس کشیدگی بود. باید دارید جسدی یافته ما رو رویش را شناخته نمیشه. چقدری که شما رو زارا کردم که تیتی دینکا گذارانیم شما گوش نکردید. تمام برایم آفرین چار چشمه مثل موش گربه رو قپیدی چار چشمه. تو با من آفرین گفته سردارم من موش قپیدم؟ بله تو را گفتم. زاغیسیا کلتکیلس است زنده است وای. آفرین با من سردارم. مرا آغوش نکن در حال از خود نرفت چار چشمه. از دستم خلاص نمیابی. این دفعه به آسانه رهان نمیابی کلتکیلس زاغیسیا. آفرین. آقای اکرم خوب هستید؟ تشکر خوش آمدید. وقتی که شما را میبینم خودم را خوشبختی میکنم. در رویتان یک نوری است. چهره که نباشید انسانی مبارک هستید. از رویتان نور میبارد دامولا. بسیار تعریفم کرده جناب اکرم. من یک زهرا رو دیدم و روی تحفه به او تشکر گفتن میخواستم. بخیر است؟ او با من بسیار یک تحفه زیبا کرد. بینید مرا در حیرت گذاشت. نبیره من چقدر خوب فکر کرده است. آفرین به او.
همراه سیرین به بالا برآمد. اگر خواهید به پیشش برایید. مرحمت. تشکر جناب. روزتون مرحمت. آدمی خوب هر وقت در همه جا معلوم است، چون که از روی مبارکش نور میریزد. نور. کی است؟ منم زیا. چرا آمده باشد؟ منم میدونم. جدا شدنم ما رو میگفته باشد. عجبا. نه، عذرخواهی آمده. هوشیار شو، زور خودت رو سست نگیر. درآیید. سلام. سلام. خانم زهرا، وای من برای تشکر گفتن آمدم. یعنی تحفه کرده تو بسیار زیبا بود. بشوخی نصیبتان کنه داملا. اکنون تو بسیارتر یاد میکنم. ببخشید یک نافهمی است. یعنی در مواضع شیرینی ها بسیار خشمگین بودی؟ نه، خشمگین نبودم. خطا فهمیده. شاید خیالاتت به دیگر کس بود و این خیلی گمان کردی. دیگر کس گفتی؟ با محبت نگاه میکردید. چشمتون را از آن دختر نمیکندید. ببخشید کی رو در نظر داره؟ سیوال رو. خانم سیوال؟ ببینید داملازیو، شاید شما هم دیگر را دوست میدارید، اما همه میدونند که شما با من فاتحه کرده شده اید. با این کارتا شما هم مرا و هم دیگران را شرمنده میکنید. میفهمید چی کار میکنید؟ یک دقیقه چه خیلی دست دارید؟ کدام خیال چی ها گفته ایستاده؟ من نمیفهمم. عشق بین شما و خانم سیوال رو میگوییم. معلوم است که شما یکدیگر را دوست میدارید. من و خانم سیوال یکدیگر را دوست میداریم؟ این خطا است. داملازیو، شما این خیلی نکنید لطفاً. به من دروغ نگویید. ما دیدیم که شما به دختر چه خیلی گل دادید. ببینید خانم زهرا، آن گلها رو من نگرفتم. آن دسته گل رو در اینجا شوهرش نمیک پرتافته بود. باز برای شما شده شوهرش برآمده است. به خدا که من کوی. چقدر موضوع رو طول داده. ببینید خانم سیوال اگر مرا حرمت کند هم تنها از آدمگریم و در محله دامولا بودنم حرمت نکند. بین ما چیز دیگر نیست. چی گفتنید خانم زهرا؟ من حقیقت رو به شما گفتم. چرا این طور به من نگاه میکنید؟ یک دقیقه زورو جان، یک دقیقه. من میفهمونم، چون که ما زنها یکدیگر رو بسیار خوب میفهمیم و به دلمون باور داریم آن دختر به شما عاشق شده است. عاشق. خدا تعالی. چقدر زنها ساده هم برادر هم؟ به خدا که راست. چشکبوته که مرا به تو عاشق برآوردن گوی؟ هیچ نپرس. خوبش فکر کن که چیکار کنی. ببین برادر، فکرهای پنهانی هم رو به تو میگویم. زهرا تو رو رشک میکند. همین خیلی نه؟ من تو یک چیز میگویم شوکت. من هم این فکر رو داشتم. گمان میکنم زهرا مرا رشک کرد. یا اینکه نه. چرا رشک میبرده است؟ رشک بده است؟ همین خیلی. باز دامولازیو فکر نکند که تو رشک میکنی. صفت نگوی سیرین. در حقیقت ما بسیار بدباهی کردیم. او رو زیاد پرسیدیم. برادر، اگر زن اینقدر داد و وای کند خوب نیست. ای پسر خیلی داد و وای. قریب که مرا زنده به زنده آتش میزد. یعنی مثل دیوانه ها از چشمانش آتش میبرامد. قسم بخور. به نام الله. پس حالمون خیلی بد است برادر. زهرا به تو عاشق شده است. عاشق میگویی؟ نخواه. نه البته داملازیو این طور فکر نمی کند. سفسته گفتی. به خدا همین طور است. اول توفه بعد ناز کردن. نفهمیدم. درست. نباید او بیهوده امیدوار شود.
بیامان به خودم رو با امید نکن شوکت. هیچ خیلی بیهوده؟ با چشمانم دیدم که دختر قریب از راش کپیده مرد. در حقیقت هم خیلی است نه؟ یعنی زهرا با من، اما ببین در حقیقت باور داری؟ این کار ناممکن است. دوملوزیو و من نه این طور شدنش رو فکر نمی کنم و باز او میدوند که این خیر شدنش ممکن نیست. میدوند باید داند. اکا همه چیز رو فهمیدیم. چی بود است؟ رسم رو با اکا اکرم دامادش برده است. دامادش؟ بله اکا دامادش. دامادش کی بود است؟ بسیار در حیرت میمانید. کمیسر اونال. چی؟ کمیسر اونال داماد آقای اکرم بود است؟ بله اکا. در این خبر رو از کجا فهمیدید؟ نمی که ما هست کو؟ خیر در مغازه شیرینی ها این رو شنیده است. زاغیسیا گفته رسم را با اکرم اونال برده است. ببین این کاری کمیسر را ها؟ شما مرا بازی چه خیال کردید؟ انتقامم را شمایان میگیرم تا بگاه انتظار شوید. معلوم که از همه قیمتترین آدم برایت زهرا بوده است آقای اکرم. ببینیم نبیره قیمت بهایت را دامادت برگرداندن میتواند. میبینیم همه این کارها را برای تو را یافتن میکنم زاغیسیا. که بودند را به نزدیکی میفهمیم زاغیسیا. چنگیز لبایکا مرا گوش کن. این دفعه بهانه نمیخواهم. دیوانه میشوم به خدا. زهرا گفتنی دختر را یافته به نزد من بیاره. روید. رفتیم. حالا میبینی آقای اکرم، میبینیم دامادت این دفعه چی کار میکند. بابا جان من میبرایم. بخیر است؟ با کجا داریم به وقتی؟ بابا جان هوا سرد است. دوملوزیو اینقدر راه و پیاده نآید گفته فکر کردم که او را از مسجد با ماشین بیارم. تو را انتظار است؟ نه سورپریز میکنم. او را چه گفتن دنیا؟ با تلفنش زنگ میزدی؟ در اینترنت وقتی نماز خفتن را دیدم تا تمام شدنش در آنجا میشود. خوب نبیره کردک که من همه چیز را فکر کردم. بله دیر نکنی دخترم. تمام. اینترنت همه را ویران کرده. بیا سومن. این گردنبندی مادرم رو تو از کجا رفتی؟ خانم تولین به من هدیه کرد. ها؟ نه هرگز باور نمیکنم. مادرم یگان چیزش رو حتی به من نمیداد. راستش رو میگویم باور نکنید از خودش پرسید. میپرسیم رفتیم همراه هم یک جای میپرسیم.
میگوید؟ فرا سردهید مرا سردهید یاری دهید مرا به کجا ندارید سردهید یاری دهید یکون دستم یاری دهید زهرا خب حالنامه گناهگار سفرو در وقت تفتیشات تمام گناه‌های شما با دلیل‌های عمیق گشوده شده است. یعنی سود ناحیوی شما را به مهلت 9 سال از آزادی محروم می‌کند. اگر یگان درخواست داشته باشید در مدت 10 روز می‌توانید که پیشنهاد کنید به سود ناحیوی. خب شما راضی از حکم محترم دوستان از حکم شما راضی؟ خب گناهگار سفرو اگر یگان سخن آخری داشته باشید مرحمت. رفیق سودیا لبه یعنی مسافدی پدری ما 92 ساله. خب 92 ساله. او مرحمت. امی روز که درم خونه خورده خواه. خب بعد خورده خواه همون وقتا پیش در 2-3 ساعت او میوار برای خونه را خود یگون ساعت او هم با هم خونه را هم نمیورم. پدر شما یعنی که با این سود شما چی دخل دارد؟ 92 ساله بودنش با ما چی دخل؟ من همین سود دخلات دارم. نگاه کنید رفیق سودیا هر هم مسکول دارم من نگاه کنم از بالگی من نگاه و ما در کارخوز کار میم آخی ما بور کشیدم میتونم اون فرما دکو همین 2 فلک همیشه نکنم اون قدم میرفتم نم خیلی خب چوی اردکو 2 تا 2 توز میکنم میبرم کارخوز دار کارخوز دا فایده من میرسم اون نمیشه بجای ما برین هم پدر ما بشونید ما برم کارخوز دا کار کنم هم تنی اوتا یک پدر 10 تا پسر را نوری چشمان میکند ای خدایا ای پدر را بر پسر محتاج نکن. اظهار محبت از قلب پاک رنج و آزار دل داده و حسرت تنهایی این همه در ترانه جدید هنرمند جوان خوش صدا فیروزی نمازلی. درد دلم را تو نمیدانی دوستت بدارم ای یاری جانی. با ستاره رپ تاجیک شان MC ما بعدی رفتن اتفامیدم بهتر نمیشه بهتر دیگه کسی هم خطیما میمونه همیشه. روزهای نزدیک در سر تا سر تاجیکستان به فروش میبراید. تلفن ها برای تماس 909 332 332